سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب و خوش باشین. توی این ویدیو میخوایم با هم یکی از خوشمزه ترین غذاهای ترکی به نام کوفته حسن پاشا رو درست کنیم. یه غذای خوشمزه و خوش‌طعم ایرانی پسند با ظاهر جذاب. برای شروع چند تا سیب زمینی متوسط رو میذاریم تا آبپز بشه. من برای خوشمزه تر شدنش روی سیب زمینی ها شیر ریختم. شما میتونین با آب بذارین بپزه. کناره های 4 تا نون تست رو جدا میکنیم، روشون شیر میریزیم و اجازه میدیم تا چند دقیقه بمونه، شیر به خوردش بره و حالت خمیری پیدا کنه. حواستون باشه مقدار شیر اصلا نباید زیاد باشه چون بعد باعث میشه مواد شل بشه. نونا رو کنار میذاریم و میریم سراغ پیاز. یه دونه پیاز درشت رو رنده میکنیم و آبش رو کامل میگیریم. یه دسته کوچیک جعفری هم لازم داریم که خوردش میکنیم. استفاده از جعفری دلخواهه اما پیشنهاد میکنم حذفش نکنین چون خیلی روی طعم غذا تاثیر میذاره. خب حالا وقتشه که همه مواد رو با هم ترکیب کنیم. گوشت چرخ کرده، جعفری خورد شده، پیازی که رنده کردیم و با نونای تستی که حالا دیگه کامل خمیر شدن توی یه ظرف میریزیم. نمک و ادویه ها رو اضافه میکنیم و با هم حسابی ورزشون میدیم. یه دونه تخم مرغ هم لازم داریم که من یادم رفته بود و بعداً اضافه کردم. حدود 6-7 دقیقه مواد خوب ورز میدیم تا کاملا چسبناک بشه. اگه مثل من احساس کردید چسبندگی مواد کافی نیست، در حد 2-3 قاشق آرد نخود یا پودر نون اضافه کنید. یه نکته بگم، اگه نونای تست بیش از حد خیس شدن، اونا رو توی صافی بریزین، چند دقیقه زمان بدین تا اون شیر اضافیشون جدا بشه، بعد روی مواد گوشتی بریزین. اینطوری موادتون شل نمیشه. بعد از اینکه همه مواد به خورده هم رفتن، روی ظرف پلاستیک میکشیم و حدود نیم ساعت داخل یخچال بهش استراحت میدیم. بعد از اینکه سیب زمینی مغز پخت شد از روی حرارت برمی‌داریم و وقتی که هنوز داغه بهش کره اضافه می‌کنیم. با مشروب می‌کوبیم تا کره ذوب بشه و بعد نمک و ادویه‌ها و یک کم دیگه شیر می‌ریزیم. دوباره می‌کوبیم تا زمانی که هیچ تیکه درشت سیب زمینی داخلش نمونه و یه بافت نرم و لطیف به دست بیاد. ببینین پوره باید در حدی نرم بشه که به راحتی بتونین ماسوره بزنین. فعلا با پوره آماده کاری نداریم و میریم سراغ سس غذا. یه دونه پیاز متوسط و نگینی خورد و سرخش میکنیم. دوستان خوشحال میشم توی کامنت ها برام بنویسین شما این غذا رو چطوری درست میکنین. وقتی پیاز سبک شد بهش زردچوبه اضافه میکنیم و 1-2 حب سیر رنده شده. من از حریره سیر استفاده کردم. حالا یه قاشق غذاخوری سرپر رو به گوجه فرنگی میریزیم و 2-3 دقیقه تفتش میدیم تا رنگش باز و خامیش گرفته بشه. در آخر هم نمک و آب جوش و اجازه میدیم 4-5 دقیقه بجوشه و دیگه سسمون آماده است. بعد از نیم ساعت مواد گوشتی رو از یخچال بیرون میاریم و به اندازه دلخواه ازش برمیداریم. توی دست به شکل یه توپک بهش فرم میدیم و داخلش رو گود میکنیم تا شبیه یک کاسه بشه. اندازه این کاسه ها دلخواهه. شما میتونید بزرگتر یا حتی کوچیکتر مثل فینگر فود هم درستشون کنین. من تو 2 سایز درست کردم. بزرگا 70 گرم و کوچیکا 40 گرم بودن. بعد از اینکه مواد گوشتی آماده شد حالا باید داخل کاسه ها رو پر کنیم. من توی کاسه ها تیکه های کوچیک پنیر گودا گذاشتم. شما میتونید از پنیر پیتزا یا انواع سبزیجات آبپز مثل هویج و نخود سبز هم استفاده کنید یا اینکه فقط با همون پوره سیب زمینی پرش کنید.
توی قیف اول یه ماسوره میذاریم و بعد هم پوره سیب زمینی آماده رو میریزیم. خب رسیدیم به بخش جذابش. حالا داخل کاسه های گوشتی رو با پوره سیب زمینی پر میکنیم. بعد هم سسی که آماده کرده بودیم و از کناره ها توی ظرف میریزیم. در نهایت ظرف رو برای 40 تا 45 دقیقه توی فرن میذاریم تا کوفته ها آماده بشن. این کوفته ها رو با خیال راحت کنار هم بچینیم. وقتی که پخته شدن خیلی راحت از هم جدا میشن و شکلشون به هم نمیخوره. مقدار سسی که توی ظرفا میریزین نباید خیلی زیاد باشه که روی پوره ها رو بپوشونه، چون در اون صورت ظاهر کوفته هاتون خراب میشه. خب اینم از کوفته حسن پاشای خوشمزه و خوش رنگ و رو. امیدوارم درستش کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرین. این کوفته خوشمزه رو هم میتونید همراه برنج سرو کنید هم با نون. من برای کنارش نون فانتزی درست کردم که ترکیبشون عالی بود. اگه از این آموزش خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک کنید و مثل همیشه خیلی ممنون که همراه هم بودین.